روزداری
این کانی هست این جان جبریل توی خبر خاک من بلکی زمبر میدان داری دشمنی در پاکان مست در جوانان داری
Sigana Jamaic game. Sigan yan ang sigan. Wala rin ko nga.
یک نقطه دوست اندر انداز بنیاد کون را برانداز باید خدا و نام الله دل مختصر جان برانداز نامی شمس تبریزی شنید و سجده کرد جان و مقبول حق گشت و دم از حق می زند